تصور کن یه آدم تو اوج شهرت و مقام یه شب خواب ببینه که باید از زندگی پرزرق و برقش دست بکشه و دنبال حقیقت بره. اون از یک دبیر درباری و میگسار سرگردان تبدیل میشه به یک حکیم و مبلغ پرنفوذ و کتاب معروفش یعنی سفرنامه رو مینویسه و در آخر عمر اتفاقات عجیبی براش میفته. بله، ناصر خسرو. و من حمید خسروی امروز از زندگی نامه این مرد بزرگ میگم. ابو معین ناصر ابن خسرو بن حارث قبادیانی بلخی تو 12 شهریور سال 383 شمسی تو روستای قبادیان از توابع بلخ به دنیا میاد. بلخ یه زمانی از شهرهای مهم خراسان بوده که البته الان جزء افغانستانه. قبادیان هم که الان در شمال افغانستانه قبلا جزء تاجیکستان امروزی بود. تاریخ میگه که خانواده ناصر خسرو از تبار ثروتمند بودن و در امور دولتی و دیوانی فعالیت میکردن. دوران کودکی ناصر خسرو همزمان بوده با شروع سلطنت سلطان محمود غزنوی، پادشاه سلسله غزنویان. در جوانی هم ناصر خسرو قرآن رو حفظ میکنه و شروع به تحصیل علوم مختلف زمان خودش میکنه. بعد از اون به عنوان یک آدم فاضل وارد دربار سلطان محمود میشه و شغل دبیری رو میگیره. در دوران سلطنت پسرش یعنی سلطان مسعود غزنوی هم این شغل رو ادامه میده. اما وقتی که غزنویان از ترکان سلجوقی توی جنگ شکست میخورن و حکومتشون توی خراسان تموم میشه، ناصر خسرو به مرو میره و توی مرو وارد دربار چغری بیگ داوود یکی از امیران سلجوقی میشه و شغل دبیری رو حالا اونجا از سر میگیره. تو اون زمانها ناصر خسرو خیلی به دنبال کشف حقیقت هستی بوده و با رهبران ادیان مختلف بحث میکرده. این کشمکش ها باعث گیج شدن و سردرگمیش میشه و در نهایت به گناهان جوانی مثل میگساری و اینا میفته. علاوه بر اینا دنبال لذت‌های بی‌پایان و خواسته‌های بیشتر میره که باعث میشه شروع کنه به چابلوسی درباری‌ها و مسخره کردن بقیه و کارهای عجیب غریب. این رفتار بد باعث میشه که بعدها خودش رو به خاطر این کارها سرزنش کنه. میگذره و ناصر خسرو در ابتدای دهه 4 زندگیش یه خواب عجیب میبینه که باعث میشه مسیر زندگیش تغییر کنه. بعدها توی سفرنامه‌هاش این تغییرات رو اینطوری توضیح میده. میگه توی خواب یکی بهش میگه چقدر میخوای از این شرابی بخوری که عقل انسانها رو از بین میبره؟ اگر بیدار باشی بهتر نیست؟ ناصر خسرو هم جواب میده حکما نتونستن چیزی بسازن که غم دنیا رو کم کنه. جواب میده راحتی توی بیهوشی و بیخودی نیست. حکیم کسی نیست که مردم رو به بیهوشی ببره. باید چیزی بخوای که عقل و هوش رو زیاد کنه. ناصر خسرو میپرسه این رو از کجا بیارم؟ میگه جوینده یابنده است. بعد اشاره میکنه به سمت قبله و دیگه حرفی نمیزنه. وقتی از خواب بیدار میشه تمام این اتفاقات توی خواب یادش میاد و تصمیم میگیره که باید از خواب 40 سالش بیدار بشه. گفتگوی ناصر خسرو در خواب تأثیر زیادی روش میذاره و باعث میشه که به فکر تغییر بیفته. اشاره به قبله رو تعبیر میکنه به سفر به حج. بنابراین همراه برادرش راهی سفر به مکه و انجام امور حج میشه. سفرش رو از مرو در شمال ایران شروع میکنه و از اونجا به سوریه، آذربایجان، ارمنستان، آسیای صغیر، فلسطین، جزیره عرب، طرابلس، تونس، سودان، مصر میره و در نهایت به مکه و مدینه میرسه. بعد از زیارت خانه خدا ناصر خسرو از سمت جنوب وارد ایران میشه و به سمت خراسان و زادگاهش بلخ میره. این سفر 3000 فرسنگی 7 سال طول میکشه و ناصر خسرو رو به انسانی متفاوت تبدیل میکنه. نتیجه این سفر کتابی ماندگار به نام سفرنامه ناصر خسرو میشه. اما 3 سال از سفر 7 ساله ناصر خسرو تو مصر گذشت و اونجا با پیروان فرقه اسماعیلی آشنا شد. این گروه مذهبی به عقل و خرد خیلی اهمیت میدادن و ناصر خسرو هم به همین خاطر جذبشون شد و به دینشون پیوست. بعد از مدتی به جایی رسید که خلیفه فاطمی مصر اونو به خدمت گرفت و لقب حجت خراسان رو بهش داد. در دین اسماعیلی حجت بالاترین مقامه که یه پیرو میتونه داشته باشه. وقتی ناصر خسرو به
وطنش برگشت، رفت بلخ و شروع کرد به تبلیغ دین اسماعیلیه. اما مردم اونجا خیلی مخالفش بودن و حتی تهدید به مرگش کردن. به همین خاطر تصمیم گرفت بره به شهرهای دیگه خراسان و یه مدتی هم توی مازندران و نیشابور زندگی کنه. گفته میشه که چند نفر اندک به دنبالش افتادن و قبولش کردن، ولی بازم موفق نشد و مردم ازش دور بودن. اون شرایطش سخت شد و این وضع باعث شد که ناصر خسرو به سرزمین کوهستانی یمگان در بدخشان پناه ببره و مدتها به تنهایی اونجا زندگی کنه. ناصر خسرو به دعوت یکی از حکام محلی بدخشان به این منطقه رفته بود و خیلی از آثار معروفش رو تو همین زمان نوشت. یکی از مهمترین کتاباش یعنی کتاب جامع الحکمتین در همون دوره، یعنی تو سال 462 هجری قمری نوشته. بعضی ها میگن که ناصر خسرو 20 تا 25 سال آخر عمرش رو تو یمگان بدخشان گذرونده، ولی بعضی ها میگن که فقط 15 سال عمرش اونجا بوده، چون بعد از 15 سال زندگی در تبعید ناصر خسرو شروع به نوشتن قصیده‌ای میکنه که در اون به شرایط غربت خودش اشاره داشته. ناصر خسرو قبادیانی عملا خودش رو به طور داوطلبانه به یمگان تبعید کرد. این تصمیمش باعث شد که بعد از مدتی دلش برای سفر و گشت و گذار تنگ بشه. اینطوری شد که شروع کرد به سفر توی روستاهای بدخشان. مردم اونجا هم خیلی بهش احترام میذاشتن و هنوز هم وقتی ازش یاد میکنن اسمهایی مثل حجت، سید شاه ناصر ولی، پیر شاه ناصر، پیر یمگان، پیر کوهستان، پیر کامل و خیلی اسمای دیگه براش استفاده میکنن. اما در نهایت توی سال 467 خورشیدی ناصر خسرو در یمگان از دنیا میره و همونجا دفن میشه. الان مزارش توی یمگان تبدیل شده به یک زیارتگاه برای کسانی که علاقه‌مند به این شخصیت بزرگ تاریخ، ادب و فرهنگ هستن. ناصر تو سفراش اتفاقات رو کاملا بی‌طرف و بدون تعصب روایت میکنه. اما اون وقتی به زادگاهش بلخ میرسه و شروع به تبلیغ مذهب اسماعیلی میکنه، فقها و ملاها علیهش تحریک میشن و مردم رو میفرستن تا حتی خونش رو آتیش بزنن و حتی قصد جونش رو هم بکنن. اینجاست که لحنش توی شعراش کمی عوض میشه و در کل یه مقدار تغییر کنه، چون میگن اون آدم صبور و با عزت نفس بوده، اما به خاطر این وضعیتی که براش پیش میاد توسط علما سلجوقیان و خلفای بغداد کم کم حالت ستیزه جویانه پیدا میکنه و به فقها و دینداران زمانش حمله میکنه. در آخر ناصر خسرو توی سخت‌ترین شرایط پای باوراش موند و میراثی به جا گذاشت که هنوزم زنده است. زندگی اون فقط یک سفر نبود، بلکه یک تحول بزرگ بود که قرنها الهام بخش آدمهای جویای حقیقت شد. اگه یه روز از خواب بیدار بشی و حس کنی که باید کل زندگیت رو تغییر بدی، جرأتش رو داری؟ ممنون که امروزم همراه ما بودین. لایک، کامنت، سابسکرایب یادتون نره.